با سلام، در ساره هستم. امروز قرار هست که یک کوئری جدید رو به شما آموزش بدم. کوئری از نوع یونین. وارد پایگاه دادمون میشیم و ریبون کرییت گزینه کوئری دیزاین رو انتخاب میکنیم. کوئری یونین میاد عمل ترکیب رو انجام میده. من میخوام اطلاعات مربوط به جدول استودنت با اطلاعات مربوط به جدول تیچر ترکیب بشن. البته اگر از این دو تا جدول میخواین استفاده کنید، کلا از هر جدولی میخواین استفاده کنید، فیلدها و نوع دادهشون باید یکسان باشه. برای من فعلا فقط نام و نام خانوادگی رو از جدول استودنت و تیچر میارم به دلیل اینکه نوع داده این دوتا یکسان هست. و بعد میرم در قسمت SQL این SQL رو ویرایش میکنم. در این قسمت از فرمان select استفاده شده و نام خانوادگی رو از جدول استودنت آورده، همچنین بلافاصله نام و نام خانوادگی رو از جدول تیچر. من اینجا یه تغییراتی میدم. بعد از نام و نام خانوادگی که از جدول استودنت میاد، کاماش رو پاک میکنم و from student می‌نویسم. در نتیجه این from student که این پایین وجود داشت رو به همراه کاماش پاک میکنم که فقط from teacher باشه و این from teacher رو به سطر بالا منتقل میکنم و همچنین ابتدای تیچر هم از یک دستور select استفاده میکنم. یعنی در واقع میام دو تا select مینویسم، یک select جداگونه برای نام و نام خانوادگی student، یه select دیگه هم برای teacher name و فامیلی از جدول تیچر. حالا بین این دوتا از دستور یونین استفاده میکنم. خروجی رو با هم ببینیم. نام و نام خانوادگی هم دانش آموزا و هم در واقع دبیرا در یک جدول به ما نشون داده میشه. عناوینش هم اگر بخواید به هر حال متفاوت بذارید، چون اس نیم و اس فامیلی میذاره از جدول اول برمیداره. بعد از student name از کلمه از استفاده میکنیم و مثلا name مینویسیم. student family هم همینطور از کلمه از استفاده میکنیم و فامیلی. این کار رو برای تیچر هم انجام میدیم و عنوان میذاریم از name از فامیلی. کوئری رو اجرا میکنم و نتیجه کار رو شما در این قسمت میبینید. به این ترتیب من یک کوئری از نوع یونین دارم. خب اسمش هم میذارم یونین student and teacher. اوکی که میزنم. اگر کوئری رو نگاه کنیم با بقیه کوئری ها آیکونش فرق داره. دو تا دایره هست که ترکیب شدن و به این معنی هست که از ترکیب دو در واقع select، دو تا در واقع دستور انتخاب، دو تا جدول، این کوئری حاصل میشه. البته خب اگر در واقع فیلدهای دیگه هم خواستید اضافه کنید میتونستین اضافه کنید، فقط باید تعداد و ترتیب اونها یکسان باشه. وقتی که روی سرور کلیک راست میکنیم، یکی از اتفاقایی که میفته بعد از اینکه کوئری از نوع یونین ایجاد میکنید این هست که دیگه ما نمای دیزاین نداریم و فقط میتونید تغییرات رو از طریق نمای SQL و نمای دیتا شیت انجام بدید. تو نمای دیتا شیت خروجی رو میبینید و تو نمای SQL میتونید تغییرات دستورات SQL تون رو انجام بدید. امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه. تا جلسه بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم.